سلام، من پریسا هستم. خوش اومدین به یه ویدیو دیگه با من. امروز قراره یه ویدیو بگیریم راجع به سوالی که تقریبا خیلی زیاده. من هر سری که دارم با مشتریا برخورد میکنم راجع به ایفونا دارن اینو میپرسن. اونم تفاوت ANC و ENCه که حالا بعضی ایفونا ANC دارن، بعضی ها ANC، بعضی هم هر جفتشو دارن. یه توضیح بدیم. ANC که حالا قبلا هم راجبش یه ویدیو گرفته بودم راجب تفاوتش با امبینت. ANC Active Noise Cancellation یعنی چی؟ یعنی روی ایرفون شما، روی ساقه های ایرفون شما یه سری میکروفون خارجی هست که این میکروفون ها صدای محیط رو میگیرن، بعد حالا با پردازنده‌ای که توشون دارن یه آنالیز دقیق میکنن، بعد صدای محیطی، صدای نویز محیطی رو میشناسن. این صدای نویز محیطی رو با الگوریتم حالا محاسبات ریاضی یه نویز و یه فرکانس برعکس براش میسازن. یعنی اگه صداتون این شکلیه یه فرکانس برعکس براش میسازن و اینو با استفاده از اسپیکرهایی که توی گوش ماه پخش میکنن. حالا هم برای ما پخش میکنن که داریم موزیک گوش میدیم، هم برای اگه با کسی داریم پشت تلفن صحبت میکنیم، هم کنار نویز صدایی که داره از میکروفون گوشی ما میگذره با اون پخش میکنن. در نتیجه صدای نویز محیط ما همچنان به اون طرف خط منتقل نمیشه. استفادهش برای چیه؟ استفادهش برای جاهاییه که نویز محیط ثابته، مثلا محیط شلوغی که همش همه هست، مثل صدای هواپیما یا حالا صدای ماشین. اگه مثلا توی ماشین یا با دستگاه خاصی دارین کار میکنین این صداها رو نمیشنوین. تا اینجا اوکیه. ولی حالا قیمتش یه کوچولو بالاتر از ENCه و اینکه باتری بیشتری نسبت به ANC مصرف میکنه. این تا اینجا انک بود یا ANC. حالا ENC رو داریم. ENC یعنی چی؟ یعنی Environmental Noise Cancellation، یعنی خنثی کننده نویز محیطی. چجوریه؟ نزدیک میکروفون اصلی توی داخل بدنه یه دونه میکروفون کار شده که سیگنالای نویز محیطی رو پردازش میکنه، میشناسه و اجازه عبور بهش رو نمیده. این یه خوبی که داره اینه که قیمتش ارزون تره و چون خب طبیعتاً پردازش خاصی نمیخواد انجام بده، کارش هم به پیچیدگی اکتیو نویز کانسلینگ است و اینکه باتری کمتری مصرف میکنه. اما برای چه محیطایی مناسبه؟ برای محیطایی مناسبه که مثلا نویز محیط متفاوته، یعنی یک نواخت پخش نمیشه، مثلا صدای تایپ حالا کیبورد تق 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 یک نواخت نیست، یا حالا مثلا مثل جایی که تو خیابون هستین یوهو ماشین رد میشه، یعنی ماشین مدام تو حال عبور و مرور نیست، یوهویی رد میشه، صدای بوق میاد. اینجاها بهتر عمل میکنه و اینکه به اون ور خط منتقل میکنه. بله، نویز رو از این ور جدا میکنه، به اون طرف خط موقع صحبت منتقل نمیکنه. کدومش بهتره؟ هر جفتش اوکیه، بستگی داره که شما بخواید برای چه محیطی استفاده کنید. ولی توی بعضی از ایرفونا مثل حالا سامسونگا، مثل ایرپادا، مثل بعضی از ایرفونای سونی، حتی مثل بعضی از هدستا، دوتا تکنولوژی با هم داره استفاده میشه. واسه همینه که قیمتاشون خیلی بیشتر از بقیه ایرفون هست. یعنی اگه شاید مثلا یه ایرفون رو شما میبینین مثلا یک خورده 2 میلیون تومنه، یکی از این تکنولوژی ها توش کار شده. ولی اگه مثلا این ایرفون رو که میبینین مثلا قیمتش 6 تومنه، 7 تومنه، 8 تومنه، 5 تومنه، دوتا تکنولوژی با هم توش استفاده شده. مرسی تا اینجای ویدیو با ما بودین. لطفا اگه سوالی دارین توی کامنت ها از ما بپرسین و اگر راجع به هر کدوم از این ایرفونا سوالی داشتین یا توضیحات اضافه خواستین، ما تو سایت خودمون beruskalabayou.com هم توضیحات اضافه رو گذاشتیم، هم مشخصات رو برای خیلی از ایرفونا ویدیو ساختیم و میتونین ویدیوها رو اونجا ببینین. لطفا اگر هم خریدارین حتما از خودمون beruskalabayou.com انجام بدین.